یک کاسه آش داغ تقدیم نگاه زیباتون. تو این زمستون سرما یک همچین آش جوی مقوی میتونه آدم رو سر حال بیاره. سلام عزیزای دلم، به کانال آشپزی خودتون خوش اومدید. اگر این مدل آموزش ها براتون مفید هست کانال ما رو سابسکرایب کنید، برای دکمه زنگوله کلیک کنید تا از آموزش های بعدی ما هم با خبر شوید. در مرحله اول یک عدد پیاز متوسط نگینی ریز خرد شده رو میریزم داخل قابلمه و با مقدار کمی روغن تفت میدم. یک مقدار که پیاز سرخ شد و آبش کشیده شد دیگه گوشت رو بهش اضافه میکنم و با شعله ملایم گوشت و پیاز رو کاملا تفت میدم و سرخ میکنم. خب گوشتمون که با پیاز تفت خورد و به این صورت در اومد، ببینید کاملا پیاز تفت خورده و کاراملی شده. ببینید به این صورت که در اومد، من به میزان 2 تا نصف قاشق چای خوری زردچوبه رو اضافه میکنم چون میزان گوشت من زیاد هست. شما نسبت به میزان کم یا زیاد بودن گوشتتون باید ادویه اضافه کنید. یک مقدار هم فلفل سیاه رو اضافه میکنم. گوشت رو با ادویه‌جات تفت میدم. فرصت میدم با شعله ملایم یک مقداری گوشت با ادویه‌جات تفت بکنه. کمی که گوشت با زردچوبه تفت خورد و به این صورت در اومد، یک دونه قلم کوچیک گوساله یا چند اسلایس قلم گوساله تازه رو به گوشت اضافه میکنیم. یک مقداری هم با قلم تفت میدیم گوشتمون رو. خب یک مقداری هم که گوشت و قلم تفت خورد، آب جوش کتری رو اضافه میکنیم و فرصت میدیم به مدت 5-6 ساعت کاملا گوشت و قلم بپزه و کاملا خواص قلم از قلم خارج بشه و گوشتمون هم کاملا بپزه و توی له کردنش کاملا راحت له بشه. خب میزان آب گوشت و قلممون رو هم طوری در نظر میگیریم که کاملا آب بیاد روی قلم رو بپوشونه و برای مدت زمان 5-6 ساعت پخت این آب قلم تبخیر نشه و فضا برای پختن گوشت و قلم داشته باشه کاملا، چون ما به این آب گوشت هم نیاز داریم برای آشمون. خب من در قابلمه رو میذارم با شعله کاملا ملایم، فرصت میدم حدود 5-6 ساعت کاملا قلم و گوشت بپزه. خب الان مدت 5-6 ساعته از پخت گوشت میگذره و گوشت ما کاملا پخته. حالا من گوشت رو از قابلمه جدا میکنم. قلم رو هم از قابلمه برمیدارم. مقدار حبوبات لوبیا و نخودمون رو که از شب قبل خیس کردم و چند بار آبش رو عوض کردم رو به مواد آشمون اضافه میکنم. خب حالا 1 ساعت از زمان پخت حبوباتمون که گذشت و کمی حبوبات نیم پز شد، حالا من 2 لیوان جوی پوست کنده رو از 1-2 ساعت قبل خیس کردم به مواد آشمون اضافه میکنم. پیمانه من 2 لیوان فرانسوی هست. نصف لیوان خرده برنجی رو که از 1 ساعت قبل شستم و خیس کردم رو اضافه میکنم. 1 لیوان فرانسوی سرخالی هم عدس سبز رو من شستم از 1 ساعت قبل خیس کردم به مواد آشمون اضافه میکنم. دیگه مواد آش رو کاملا مخلوط میکنم. آب و فضای آش رو هم در نظر بگیرید، قشنگ کاملا مخلوط کنید. در قابلمه رو میگذارم با شعله ملایم تا کاملا دیگه همه مواد بپزه با هم و کاملا جا بیفته. من یک مقدار کم هم بهش آب اضافه میکنم چون جو و برنج حجیم میشه و یک مقدار نیاز داره به فضا و آب بیشتری برای پختن. خب در قابلمه رو میگذارم، زیر شعله آش رو کم میکنم زمانی که به جوش افتاد و میذارم با شعله ملایم موادمون کاملا بپزه و جا بیفته. خب حالا کل گوشتمون رو یا با گوشتکوب کاملا له میکنیم یا مثل من با یک چنگال کاملا گوشتمون رو ریش ریش میکنیم و گوشت هم باید اینقدر پخته و مغز پخت شده باشه که به راحتی
به این صورت ریش ریش رو له بشه. ببینید کاملا مغز پخت شده. مغز قلم رو هم در میاریم. کاملا مواد رو میکس میکنم با گوشت، مغز قلم، محتویات اطراف قلم و گوشتمون. این عمل باعث میشه که خواص قلم رو ما برمیگردونیم به آشمون و برای اشخاصی خیلی مفید هست که زانو درد دارن، مفصل درد دارن یا اینکه خدای نکرده شکستگی استخوان یا دررفتگی استخوان دارن و خوردن سوپ یا آش پای مرغ رو دوست نمیدارن. این آش هم لذیذ هست، هم مقوی هست، هم برای این اشخاص مفید هست. خب حالا 1 ساعت از مدت زمان پخت آشمون گذشته. به آشمون سر میزنیم، مرتب آش رو هم میزنیم تا ته نگیره. به این مرحله از آش از پخت که رسید دیگه گوشتمون رو هم بهش اضافه میکنیم و میذاریم کاملا مواد بپزه و کاملا جا بیفته. من گوشتی رو که کاملا خورد کردم رو به آش اضافه میکنم. خب حالا گوشت رو هم کاملا با مواد آشمون مخلوط میکنیم. خب دیگه زمانی که کاملا مواد با هم مخلوط شد در قابلمه رو میگذاریم با حرارت کاملا ملایم. مواد آشمون کاملا بپزه و جا بیفته. الان مدت زمان 3 ساعته از پخت آش من داره میگذره و کاملا این آش پخته و تمام مواد آش کاملا پخته و جا افتاده. آشتون هم باید به همین غلیظی و به همین کشداری باشه، یعنی کش بیاد آش به این صورت. حالا به این مرحله که رسید و کاملا مطمئن شدیم تمام مواد آشمون و حبوبات کاملا پخته، دیگه وقتشه که بهش نمک رو اضافه کنیم. من نمک صورتی هیمالیا رو به آش اضافه میکنم. یک نمک بسیار عالی و پر از ماده معدنی هست. به میزانی که مجاز هستیم به مصرف نمک رو اضافه میکنیم. کاملا مخلوط میکنیم. نیم ساعت آخر 500 گرم سبزی آش رو من به آش اضافه میکنم. نیم ساعت آخر آش رو هم میگذاریم روی یک سر شعله‌گیر تا با حرارت کاملا ملایم کاملا جا بیفته. پختن آش به 2 قسمت تقسیم میشه. یکی پختن مواد آش هست، یکی جا افتادن آش هست. اگر بخواید یه آش جا افتاده بسیار عالی داشته باشید حتما بذارید نیم ساعت آخر روی سر دمکنی. به این صورت کاملا آش جا بیفته و عالی تر میشه با این روش. و در آخر هم چند عدد پیاز رو پیاز داغ میگیریم. یک مقداری از پیاز داغمون رو داخل آش میریزیم و یک مقداری از پیاز داغ رو برای تزیین آش نگه میداریم. یک مقدار هم نعنا داغ داخل آش میریزیم و یک مقداری از نعنا داغ رو هم برای تزیین روی آش نگه میداریم. طرز تهیه نعنا داغ و پیاز داغ آش رو من بارها داخل آموزش آش ها براتون آموزشش رو گذاشتم. اگر این آموزش براتون مفید بود کانال ما رو سابسکرایب کنید و روی دکمه زنگوله کلیک کنید. ما رو هم به دوستان خودتون معرفی کنید تا به جمع خانواده ما بپیوندند. با لایک هاتون و کامنت های خوبتون به ما انرژی بدید و از خوردن این غذا لذت ببرید.